صبح ساعت 7 با این صحنه از خواب بیدار شدم. گفتم وقتش الان برم چوب باری چوبامو ببرم. پیاده رفتم سمت خونه بابام، از اونجا با هم بریم چوب باری. تو راه چوب باری با بابا رسیدیم به چوب باری عباس آقا. همه چوبا کنار همدیگه منظم چیده شده بودن. اینجا چوب باری عباس آقاست. یه کلبه خیلی گوگلی واسه خودش با چوب درخت درست کرده. دقیقا اون بالا با نردبون میتونی بری توش. یه ذره با بابام گفتیم و خندیدیم. بعدش گفتیم بریم سر وقت چوبا. 24 بیدار نخور چنده. حدود 2 تن چوب توت بود که وقتش بود بریده بشه. تنه چوبا انقدر سنگین و قطور بود که مجبور شدیم از وسط نصف کنیم هر تیکه. حتی نصف شده هاشم خیلی سنگین بود. بعد اینکه نصفشون کردیم چوبا به این شکل ریختن پایین. چوبا انقدر زیاد بود که با یه بار جا نداشتیم ما رو برگردیم. یه ذره برو جلو. بعد از اینکه چوبا رو آوردیم با این اره فلکه بزرگی که می‌بینید چوبا رو به اسلب‌های 4 تیکه تقسیم کردیم. ما معمولا چوب توتی رو انتخاب میکنیم که پوستش قطورتره و اینکه چوب توت هرچقدر پوستش قطورتر باشه برای ساخت ستار سبکتر و نرمتر صدای بهتری میده. چوبا رو داشتیم اسلب میکردیم که عباس آقا رسید. 6-7 تا اندونه دستش بود. یا خوشحال شدی یا عباس آقا زیاد به حیواناش خوشحال شدی یا میخوام ببرمت کو میری؟ بیا ای اخمو برگشتم بالا سر چوبا و دیدم که چوبا داره تبدیل به صفحه میشه. درسته، صفحه ستار. چوبای بیجونی که قرار بود تبدیل به صدا بشن، ولی فعلا نه. حداقل 1 سال بعد از عمرشون بگذره تا صفحه های خشک و خوش صدا بشن و بتونیم بذاریمش روی ساز. اینجا دیگه تقریبا آخرای کار بود. چشام انقدر خاک رفته بود توش که کاسه خون شده بود. خودم و تنم که کلا با خاک یکسان شده بودم. ممنونم که با من همراه شدید. امیدوارم لذت برده باشید.